بهار می شود. طبیعت در آغوشش نواهای خاصه می پرورد. زمین که مدتی طولانی در خواب نوز بود، اکنون با احساس تازه و خوشنودی به اندازه بیدار می شود. در این فضای نکهتبار که بوی تر و تازه گلها به مشام می رساند، نفس تازه زندگی احساس می کنم. آسمان که در پایه خواب زمستان ابرهای سفید و تاریک داشت، حالی و با رنگ‌های منقش و دلپذیر جلوه می‌یابد، بلکه به دلها نشاط می‌بخشد. بهار می شود. من چنان احساس می کنم که گویی سرتاسر دنیا همراه من از خواب بیدار می شوند. با نظر می رسد که قطار هر گل بشکفته گویی من نیز می شکوفم، بلکه بیشتر پر و بال می برارم و همچو ترنه های بلند پرواز با دوری های دور سوی آسمان صاف و بیغش پرواز می کنم. بهار امثال چشمان تو زیباست، پر از شکوه، روشن و پر از عشق. هر گلی که در این فصل دلفریب می شکوفد به یادم لبخند شیرین تو را می آرد. هر صبح مصفا پیامی از تو می آرد که سرشار از عشق و امید است. تو نیستی، ولی بهار هنوزم آنقدر مانند دلاراست، آنقدر نظرباز که شبیهتان را گم کرده‌ام. و من میدانم روز ساعت باران بهاری بار دیگر میبارد، باز گلها را نوازش میکند، باز وجود مرا میرباید. پس از این همه من چشمانم را میکشایم و میبینم که تو اینجا ایستاده ای. این بهار دیگر تکرار نمیشود.